دوستان عزیز، قبل از شروع ویدیو اگر ویدیوی ما قابل پسند شما باشد لطفا لایک نموده و برای باخبر شدن از ویدیوهای آینده ما در کانال مشترک شده و زنگ کانال را روشن نمایید. با سلام و حرمت خدمت شما عزیزان، میخوایم که امروز یک ناشتای القوی کنجدی جور کنیم برای شما. موادی که لازم داریم 200 گرم هارد است، نیم گلاس روغن زیتون است، نیم گلاس شیر گرم است و همچنان از نیم گلاس کمتر شکر است چون ناشتا قدر شیرین نمی باشه. وانیل است، پودر وانیل، کمک یک قاشق چایخوری، البته ما پودر کیک داریم، کمک مسکه داریم و گرام نگرفتیم، بسیار کم بخاطر خوشبویی از او. و همچنان نظر به ضرورتتان و میلتان، اگر روغنی تر میکنین چرب تر میکنین زیادتر روغن و اگر کمتر میکنین. ما 10 گلاس خورد از نیم گلاس بالاتر گرفتیم. و همچنان مای خمیر است، مای خمیر 100% است، از مای خمیر هم استفاده کنین. و همچنان کنجد است که از این چیزش از عربی است، شما میتونید دوکای